اگر عبادت باشد اعتقاد نباشد باز هم بیفایده. هر کدام در نوع خودش می شود بیفایده. حالا در کلیات عرض کردم بیفایده و الا در جزئیات دارای یک سری تعاریفی هست. یعنی اعتقاد بدون عبادت می شود فقط دانستن یک سری معارف تئوری، فقط دانستنی هاست. پس اعتقاد بدون عبادت فقط دانستنیه، فقط علم به تنهاییه. عبادت بدون اعتقاد هم سردرگمیه. این رو بر اساس آیات و احادیث عرض کردم به زبان خیلی ساده اما با دقت تمام به مدد الهی. خب پس باید اعتقاد اول ساخته بشود و بعد عبادت. خدای متعال برای ساختن اعتقادات آیات فراوانی رو هم در قصص پیغمبران الهی هم غیر قصص پیغمبران قرار داده و بعد بحث عبادت رو هم مطرح میکنه. منتها عبادت رو به مراتب خدای متعال کمرنگی تر از اعتقادات مطرح میکنه، چون اعتقاد که قوی شد همه یادمونه. حالا اونهایی که سنشون بالاتر همه یادشونه، اونهایی که سنشون پایینتر دیدن فیلمش رو بارها و بارها هم پخش شده هم در فضای مجازی هست فیلمش، و اونم اینه که برای امام راحل عظیم الشأن ما رضوان الله علیه، این مرد کم نظیر تاریخ، امام راحل رحمت الله علیه، کسی جرأت نداشت روضه مکشوف سید الشهدا علیه السلام رو بخوانه. چرا؟ چون میگفتن امام روح از بدنش مفارقت میکنه، توان شنیدن ندارد. واقعا هم همینجور بود. تنها در روز عاشورا، ظهر عاشورا، مرحوم آقای کوثری رحمت الله علیه مداح امام، این مداح با اخلاص، فقط روز عاشورا میتونست یه مقدار روزه رو بازش کنه برای امام راحل در محضر امام راحل عظیم الشأن رضوان الله علیه. و الا در مواقع دیگر اصلا نمیشد روزه خون برای امام. چرا؟ چون اعتقاد انقدر قوی است، مقام سید الشهدا علیه السلام رو در حد خودشون اونقدر بهش آگاه و مطلع بودند. خب برای امثال بنده‌ای که مطلع نیستم ابی عبدالله رو روزش رو میخونند. ببینید آقا امام صادق علیه السلام فرمود اگر اسم سید الشهدا علیه السلام آمد، نام ایشون آمد، باید بر دیدگان شیعیان و دوستداران ما اشک جاری بشه. خب این لازمش اعتقاد قوی است. و الا برای امثال بنده سید الشهدا علیه السلام روزش خوانده میشه. سید الشهدا رو میارن در قتلگاه، رأس مطهر رو جدا میکنند، روزش رو هم میخونن، با سوز و گداز میخوانن، تمام میشه. من هنوز یه قطره اشکم نریختم. چرا؟ چون هنوز به مقام آقا سید الشهدا علیه السلام اطلاعی پیدا نکردم. ببینید از اونجایی شروع کنیم عقب‌تر بریم که چه زمینه‌هایی فراهم شد تا اتفاق روز عاشورا افتاد. اینجا رو لطفاً با جان استماع بفرمایید. مرحوم شیخ صدوق یک کتابی دارند رضوان الله علیه، کتابی است به نام التوحید، در 2 جلده، 2 مجلده، 2 جلد کتاب است به نام التوحید. از اسمش هم مشخصه دیگه چه کتابی است. در بحث توحیدی، در بحث خداشناسی، حالا با ابعاد مختلف خداشناسی، از یک جنبه هم نیست. یک کتاب بسیار ارزشمندی است. ایشون در همون بحث کتاب که میرسن، در جلد دومش میرسن به اینجا. عرض بنده اینجاست: آقا سید الشهدا علیه السلام در مسجد نشستن، در مسجد النبی، در کنار مرقد مطهر رسول گرامی جد بزرگوارشون. این اتفاق کی هست؟
این اتفاق هنوز در زمان امام حسن مجتبی علیه السلام است، یعنی قبل از سال 51 که امام مجتبی علیه السلام به شهادت رسیدند. اینو جناب شیخ صدوق موقعی که نقل میکنه، اگر کسی متنش رو با دقت بخونه، میفهمه که ایشون خون گریه کرده و این رو نوشته تو کتاب التوحیدش. از متن جناب شیخ معلومه، اول توضیح میده بعد حدیث رو نقل میکنه. میگه آقا سید الشهدا علیه السلام در زمان امامت برادر بزرگوارشون امام مجتبی علیه السلام، یعنی قبل از سال 51، بین سال 41 شهادت امیر مؤمنان تا قبل از سال 51، تو این فاصله است که واقعه کربلا سال 61 دیگه، 41 51 61 سه امام بزرگوار به شهادت میرسند. آقا سید الشهدا علیه السلام نشستند. جناب ابن عباس، عبدالله ابن عباس هم در محضر ابی عبدالله نشسته است برای یادگیری معارف دین و معارف قرآن کریم. خب ابن عباس از لحاظ مقام و منزلت کسی است که اولا از نسب خانوادگی میشود فرزند عباس، یعنی پسر عموی رسول گرامی و امیر مؤمنان علیهم السلام، پسر عموی این بزرگواران میشه. پسر عباس است، عباس هم که عموی پیغمبر و امیر مؤمنان است. این نسب خانوادگی. در فضیلت ایشان همین بس که تمام فرق مسلمین، از همه فرقه های شیعه تا فرقه های اهل تسنن، همه فرق اسلامی بدون استثناء حدیثی اگر از ابن عباس باشد برای همه معتبر است. و باید به جرأت گفت در بحث حدیث و حدیث شناسی که جناب ابن عباس تنها شخص معتبر و موثق بین تمام فرق اسلامی است. همه قبولش دارند، هم ما قبول داریم، اثناعشری هستیم، هم سایر گروه ها و فرقه های شیعه از یک امامی، سه امامی، اسماعیلیه، واقفیه، نمیدونم 10 امامی، همه هر گروه های مختلف تا اهل تسنن همه. یعنی در کتب معتبر شیعه و اهل تسنن فراوان از ابن عباس حدیث داریم. او نشسته در محضر آقا سید الشهدا علیه السلام، داره فرا میگیره، داره یاد میگیره از حضرت، زانوی ادب زده. اتفاقا در بحث توحیدی هم دارن صحبت میکنن که جناب شیخ صدوق حدیث رو عمدن میاره، با توضیح مقدماتیش این حدیث رو میاره. در حینی که دارن حضرت فرمایش میکنن و ابن عباس داره فرا میگیره و یاد میگیره، چون ابن عباس در حضور امیر مؤمنان نشسته یاد گرفته، در حضور حسن ابن علی یاد گرفته، در حضور حسین ابن علی علیهم السلام یاد گرفته و زانوی ادب زده. هرچند که در واقع کربلا حاضر نشد، البته آخرش سرانجام قشنگی نشد. بماند او در حال آموزش دیدن از امام حسین علیه السلام است. یه مرتبه یه شخصی وارد میشه، یه شخصی از در وارد میشه، غریبه هم نیست چون اسمش در تاریخ مشخصه، گفته شده، اسمش گویای این هستش که شخص شناخته شده است، از اهالی مدینه است، نه از خارج مدینه آمده، نه غریبه است. کسی است که در محضر اهل بیت و حتی ابن عباس شناخته شده است، مردم مدینه او رو میشناسند. از درب وارد شد، به محض اینکه وارد شد نشست روبروی ابن عباس. اینجا رو باید خون گریه کرد، با اینکه ابی عبدالله رو میشناسه، با اینکه مقام ابی عبدالله رو میدانه او فرزند امیر مؤمنان و نوه رسول گرامی است، با اینکه میدانه او امام بعد از حسن ابن علی است، او قدرت و علم امامت داره، همه رو میدانه، واقفه، آگاه، مطلعه، اما روبروی ابن عباس نشست. خب تا اینجاش ممکنه باز کسی بگه شاید اشتباه کرده، نفهمیده. بعد یک سوال توحیدی از ابن عباس پرسید،
یه سوال توحیدی است که حالا فعلا مورد بحث ما چون نیست واردش نمیشم الان، چون ما یه سوال شبهه است باید جوابشو بدیم و طول میکشه، به حد جلسه ما نمیگنجه. یه سوال توحیدی میپرسه در عظمت پروردگار. ابن عباس چه کنه؟ جواب بده بی‌ادبی است، جواب نده چه بکنه؟ در محضر سید الشهدا علیه السلام نشسته، خودش داره آموزش میبینه، فرا میگیره، حالا او اومده بدونه که به ابی عبدالله علیه السلام احترام بگذاره و جلوی ابی عبدالله دو زانو بشینه، آمده جلوی ابن عباس نشسته. ابن عباس سکوت کرد به احترام آقا سید الشهدا علیه السلام. یه مرتبه آقا سید الشهدا علیه السلام بدون اینکه، چون دیدن ابن عباس به ادب و به رسم ادب سکوت کرده، آقا سید الشهدا علیه السلام برای اینکه اون شخص معطل نمونه، درسته که به حضرت احترام نذاشت ولی اینا خاندان کرمند، کرامتند، بزرگواریند. آقا سید الشهدا علیه السلام شروع کردن جواب دادن به اون شخص. اینجا رو باید خون گریه کرد، نه اشک. اشک جواب نمیده اصلا. اینو جناب شیخ که بیان میکنه خودش خون گریه کرده و نوشته. متنشو بنده چند 10 بار خواندم، با دقت الفاظ در لغات عرب جستجو کردم و ترجمه کردم برای خودم. آدم میسوزه الفاظ جناب شیخ رو میبینه و اونم اینه. تا حضرت شروع کردن به پاسخ دادن، یه مرتبه اینجوری که گفت اسکت، تو ساکت باش. به ابی عبدالله همه مدینه میدانن تو بی سوادترین اهل مدینه هستی، با سواد ابن عباسه. باید خون گریه کرد. یعنی ببینید چه کردن. واقعه کربلا دیگه خیلی راحته دیگه. ما توقع داریم در واقعه کربلا دلها برای ابی عبدالله به رحم بیاد، برای 6 ماهه ابی عبدالله، برای علی اکبر، برای ابوالفضل عباس علیه السلام، برای این بزرگواران، برای سفیر ابی عبدالله جناب مسلم بن عقیل سلام الله علیه. وقت دل اونا به رحم بیاد. اینا سالهای قبل کار کردن تو همون مدینه شهر نبوی، کارشونو کردن، آنچنان جا انداختن که فرزندان امیر مؤمنان اینا نه علمی دارند نه تقوایی دارند. آنچنان معاویه کاری کرد موقعی که ضربت بر فرق مبارک امیر مؤمنان به دست ابن ملجم علیه اللعنه زده شد، چی گفتن همه؟ گفتن مگر علی نمازم میخون؟ مگه خون باید گریه کرد. اینجوری کردن که سال 61 از آب خوردن راحت تر ابی عبدالله رو به شهادت رساندن، وطن مطهر رو زیر سم اسوان انداختن، تمام. بعد رفتن سر کار و کاسبی و جشنشون، اصلا مغازه باز کردن، انگار نه انگار. ببخشید عذرخواه هستم از محضر مبارک آقا سید الشهدا علیه السلام، انگار مثلا یک پشه ای رو له کرده باشن. تازه انسان یک پشه ای رو میکشه باز یه خورده دلش میسوزه، میگه چرا این حیوانو من کشتم؟ درسته که میخواست خون منو بمکه، نیشی میزد، ولی خب چرا این کار؟ در باز میکنن، پنجره باز میکنن، بیرون میکردن. مثل امام راحل عظیم الشأن که حاج احمد آقا میفرمایند یه حشره اومد، حشره هم عادی، پشه چیزی بود، بعد اومدم اون بزنم اون حشره رو بزنم بکشمش. امام فرمود احمد پنجره رو باز کن، بیرون کن، تو حق نداری او رو بکشی. چیکار او داری؟ اون یکی از مخلوقات الهی است، خوبه یکی تو رو بکشه؟ این دل رؤوف میشه امام راحل عظیم الشأن که تا تاریخ همیشه نام او به نیکی و برازندگی همیشه در دهنها و در زبانها و دلها خواهد ماند. خب ببینید پس واقعه کربلا و بحث اعتقادی از کجا شروع شد؟ از زمان امیر مؤمنان شروع شده بود، اما بعد از شهادت امیر مؤمنان زمان امام مجتبی علیه السلام به اوجش رسید. امام مجتبی علیه السلام رو که وادار به صلح کردند با خیانتی که خواص کردند، البته صلح مقتدرانه نه ذلیلانه، که برای اینم حرف بنده زیاد دارم. صلح مقتدرانه نه ذلیلانه و با خفت که بعضی ها در طول این دهه‌های اخیر دیدیم با خفت به امریکا و غرب التماس میکردن، زانو میزدن. اون هیچ.
در زمان صلح امام مجتبی علیه السلام هم امام مجتبی هم علی عبدالله رو کاری کردن که شخص که وارد میشه میگه قشنگ لفظ اسکت، ساکت شو، تو ساکت باش، همه اهل مدینه و اطراف میدونن تو بی سوادترین اهل مدینه هستی، من از ابن عباس سوال کردم، تو ساکت باش. به علی عبدالله میگه این درد نیست. این رو از این جهت عرض کردم بزرگواران که ما باید به بحث اعتقادیمون خیلی بیش از گذشته اهمیت بدیم. اگر تا الان اعتقاداتمون رو از پدر و مادر به ارث بردیم، از خانواده و بستگان به ارث بردیم، اگر شنیده هایی داشتیم اونها رو همه رو فعلا علل حساب کنار بگذاریم، عبادت رو ادامه بدیم، ولی اعتقاد رو فعلا بذاریم کنار، شروع کنیم اساس اعتقادی رو بیاریم بالا. چون خدای متعال در قرآن که فرصت ما الان نیست، فقط همین رو عرض میکنم، برای رشد اعتقادات هر مؤمنی چقدر در قرآن ارزش قائل شده، ولی برای عبادت اونقدر ارزش قائل نشده. خدا میگه اعتقاد، میگه منو درست بشناس، عظمت من خدا رو بشناس، ان الله علی کل شیء قدیر رو درست بشناس بنده من. اگر درست بشناسی به من اعتماد میکنی، بعد از اعتماد توکل میکنی. اما اگر خدا رو نشناسی تا کمر پیش هر کس و ناکس روزگار، پیش هر مرد یا نامردی مجبوری آبرو تو تا کمر خم کنی، آخرش هم با ذلت اگر چیزی بهت بدن. اما اگر انسان خدا رو باور بکنه چه اتفاقی خواهد افتاد؟ اگر انسان خدا رو باور بکنه، اعتماد و توکلی خدایا تو وکیل من باش. همون کاری که در دنیا انجام میدن اونایی که کارشون به دستگاه قضا میفته، وکیل میگیرن دیگه. چرا وکیل میگیرن؟ چند علت داره. یک، به قانون خودشون تسلط ندارن، وکیل تسلط داره. زبان حرف زدن ندارن، وکیل زبان حرف زدن داره. آشنایی ندارن، وکیل آشنا داره و دلایل دیگر. پس انسان میره وکیلی میگیره، یه پولی هزینه میکنه، خدا میگه من این پولی که از شما میخوام، اجری که از شما میخوام اینه که فقط به اعتقادات خودتون برسید، به داد خودتون برسید. خدا میگه اجر من همینه، شما به داد خودتون برسید، به اعتقادات خودتون برسید، اون وقت من خدا ببین براتون چه خواهم کرد. چقدر آیات نورانی در قرآن در سوره های مکی فراوان که خدای متعال ارزش برای اعتقادات. اما عبادات رو عادی ازش رد شده، خفیف نکرده عبادات رو، اما عادی رد شده. ذکر و دعا و مستحبات و اینا عادی خدای متعال ازش رد شده. رسول اکرم ازش آرام رد شده، اهل بیت آرام رد شدن، ولی اعتقادات که میرسه نه، تأکید میکنن رشد اعتقادی، هم رشد هم پسرفت. پسرفتش هم همینه بزرگواران. مثلا در 2 صفحه مقابل هم در سوره مبارکه مائده آیه 33 و آیه 41 عنایت بفرمایید. آیه 33 و آیه 41 از سوره مبارکه مائده، خداوند کریم در آیه 33 میفرماد که لهم خزیون فی الدنیا. در آیه 41 که روبروشه میفرماد لهم فی الدنیا خزیه. اصلا معناش زمین تا آسمان متفاوته. اینها لهم خزیون فی الدنیا، لهم فی الدنیا خزیه. خز یعنی ذلت، نوعی از ذلته که حالا دیگه مجال نیست خیلی بهش نمیپردازیم، ولی برای هم تک تک لغات بنده حرف دارم به لطف خدا در حد بیسوادی خودم. خز نوعی ذلته، نوعی خاریه، خفته. میفرماد یه گروهی هستن که لهم خزیون فی الدنیا، برای اونها یه خزیه، یه ذلت تو دنیا وجود داره، ذلیلشون میکنیم. این گروه صفحه روبرو میفرماد دقیقا همون صفحه روبروی همینه در سوره مائده آیه 41 میفرماد لهم فی الدنیا خزی، یعنی تو از دنیا هر طرف میره ذلیل میشه، این ور میره ذلیل میشه، اون ور میره ذلیل میشه، این ور میره چوب میخوره، اون ور میره چوب میخوره، تمومی نداره. خدایا چرا؟
چرا پس این ور فقط لهم خزیون فی دنیا، یه دونه ذلت، ولی اون گروهیا هر دقیقه و هر آنش، هر ساعتش، هر روزش، لحظه به لحظهش دارن میخورن از زمین و آسمون. حالا انسان آیه رو نگاه میکنه. آیه 33 صحبت از کسانی است که در زمین فساد میکنند. انما جزاء الذین یحاربون فی الارض و یسعون فی الارض فسادا ان یقتلوا ایدیهم فلان فلان فلان. بعد آخر آیه اینه لهم خزی فی الدنیا، همین ذلت دنیا براشون بسته، همین حد الهی براشون جاری بشه کافی است. پس شد عمل، رفتار. اما در آیه 41 صحبت از اعتقادات. یا ایها الرسول لا یحزنک الذین یسارعون فی الکفر. اونا که در کفر شد اعتقادی، اونا که در کفر دارن سرعت میگیرن، سبقت میگیرن، مسابقه میذارن در کفر. الان اینجوری شده دیگه، الان دنیا اینجوری شده. هر کسی که به اسلام بد بگه، به خدا بد بگه، به قرآن بد بگه، به رسول بد بگه، به اهل بیت بد بگه، به نظام مقدس جمهوری اسلامی بد بگه، به امام راحل بد بگه، به حضرت آقا روحی فدا بد بگه، خلاصه مبانی اعتقادیش بد بگه، میگن آه روشن فکره، باریکلا، معلوم آدم فهمیده ایه. اما کسی که اینا رو قبول کنه و احترام بذاره میگن بیچاره اموله، عقب افتاده است. یه دلسوزی هم براش میکنن، یه نوچ هم میکنن، دستم تکون میدن، میگن بیچاره عقب افتاده. الان روشنفکری رو در این میدونند، یعنی اینجوری تعریف شده. خدای متعال میفرماید که یا ایها الرسول لا یحزنک الذین یسارعون فی الکفر. اونایی که سرعت در کفر میگیرن تو رو محزون نکنند. بعد میاد جلوتر خدای متعال در هم آیه 41 که تقریبا نیمی از صفحه است، مفصله، بخوام بخونم زمان بره، نیمی از صفحه است. خدای متعال ادامهش میفرماید که اینا کسانی هستن که از هادو یعنی یهودیان، از یهودیان یاد میگیرن. یهودیان این کارو کردن، یحرفون الکلمه عن مواضعه، اینا هم از اونها یاد میگیرن، حرفا رو تحریف میکنن، هر چی دوست دارن کم میکنن، زیاد میکنن از خودشون به دلخواه نفسانی خودشون. خلاصه آیه اعتقادی است. اونهایی که رفتاری و عملی خطا میکنند لهم خزیون فی الدنیا، یه چوب میخورند. اما اونهایی که با اعتقادات شوخی میکنند خدا میگه انقدر میزنم جونشو که میکنم هیچ، زجرش میدم حالا آخرت بماند و فی الاخرت عذاب. تازه آخرت عذابش محفوظه، اینجا تازه پاک نمیشه. ولی اینجا هر جا بره لهم نه خزیون فی الدنیا، لهم فی الدنیا خزیه، جابجایی الفاظه. یعنی در دنیا هر طرف بره میخوره، هر جا بره زمین میخوره و ضربه میخوره. خدای متعال میفرماید این چنین افرادی، خب اینا یعنی چیا؟ یعنی اعتقادات هم رشدش برای خدا عزیزه و هم بی‌اعتنایی به اعتقاد سازی برای خدا خیلی سنگینه. اما عبادت برای خدا عادی است. پشتبند اعتقادی که عرض کردم چند لحظه قبل، امام ششم علیه السلام چی فرمودن؟ خواب عالم از عبادت جاهل به مراتب بالاتر فرمودن 70 سال. حالا در لفظ حدیث، در بعض احادیث، یعنی عالم میبینیم لحظاتی برای سحر بلند بشه، اشک بریزه، عالمی که عالم به عظمت پروردگار است، عالم واقعی است به معارف قرآنی و عظمت پروردگار. او اگر لحظاتی بلند شه به اندازه شب تا صبح یک جاهل ارزشش بالاتره. وقت بذاریم آقا، وقت بذاریم، هنوز داریم نفس میکشیم ما. نذاریم کارمون به جایی برسه که بگیم یا لیتنی، یا ویلتا، یا حسرتا. این سه لفظ در قرآن مکرر آمده. نکنه به جایی برسه که یا لیتنی، یا ویلتا، یا حسرتا. نکنه به جایی برسه که بگیم یقول یا لیتنی قدمت لحیاتی. وقت نظام میرسه کلا، هرگز. در سوره مؤمنون آیه 100 انها کلمتون هو قائلها و من ورائهم برزخ الی یوم یبعثون.
دیگه راه برگشت ندارید. برزخ جلوی شماست تا روز یبعثون، روز قیامت، روز بعثت، که همه اجساد از زمین بیرون میره. و اخرجت الارض اثقالها و قال الانسان ما لها. پس بنابراین نتیجه بحث و برای امشب رزقمون همین کافی باشه انشاءالله، هممون، چه گوینده چه مخاطب. بزرگواران، اعتقاد خیلی برای خدا مهم است، آنچنانی که اگر به اعتقاد رسیدیم چقدر آیات رشددهنده داریم، اگر نرسیدیم چقدر آیات عذاب داریم که نمونهش رو آیه 41 سوره مائده عرض شد به صورت مختصر. و اما عبادات و رفتار، هر چقدر عمل صالحی که در کنارش قوت اعتقاد نباشه، ضعف اعتقاد باشه، بی اعتقادی که نه، ضعف اعتقاد درش باشه، اون عمل صالح پیش خدا آنچنان ارزش و قرب نداره، انسان رو مقام قرب نمیرسونه. به اندازه‌ای که فقط عرض کردم اول بحث، سقوط نکنه انسان، یه جا بمونه تقریبا ساکن، تا این حد نگهش میداره، ولی رشد نمیده، مقام قرب نمیرسونه، مقام کمال نمیرسونه. و قیامت نباید بگه خدایا من اونجایی که خانه‌ای در بهشت برای من، چون امیر مؤمنان فرمودن برای تمام انسان‌های عالم، تمام انسان‌هایی که خلق میشن در این عالم، از آدم تا آخرین فرد، برای تمام انسان‌ها در عالی ترین و اعلی درجات بهشت خانه‌ای به نام هر شخصی بنا شده، اونم دینی در مقام جنات و عدن، در جنات و عدن به اسم شخصه. و اگر نرسید هیچ کسی حق نداره اونجا بره، اون خانه خالی میمونه، ولی اون بهشتی میبینه در پایین ترین یا در اواسط بهشته. بعد میگه خدایا اونجا، میگن خب میخواستی اعتقادت رو رشد بدی، اگر اعتقادت رو رشد میدادی میرفتی اونجا میرسیدی، اما چون فقط به عبادت پرداختی به همینجا کفایت کن، حالا از جهنم نجات پیدا کردی خدا رو شکر کن. انشاءالله که به اعتقادمون بیشتر برسیم. خب اون امامزادگانی هم که به درجات قرب رسیدن و نزد اهل بیت علیهم السلام خیلی مقام پیدا کردن به خاطر اعتقاد دیگه. نمونهش حضرت فاطمه معصومه سلام الله علیها، کریمه اهل بیت. حضرت معصومه سلام الله علیها چرا اینقدر عزیز شد پیش اهل بیت؟ چرا اینقدر حرمت داشت و داره؟ چرا اینقدر عزیزه؟ چون ایشون اعتقادش فوق العاده بود. بگذاریم از روزه های ضعیف و بی پایه و اساس که چون پدرشون آقا موسی بن جعفر علیه السلام چون در زندان بودن ایشون ازدواج نکردن تا سن 28 سالگی که در واقع شهادت گونه رحلت کردند. نه آقا این حرفا چیه؟ مگر برادرشون علی بن موسی رضا علیه السلام مگه نبودن؟ اذن پدر رو قطعا داشتند. این حرفا خفیفه برای اهل بیت. ازدواج نکردن چون پدر در داخل سجن و زندان بودن؟ هرگز، حاشا و کلا. اونم سنت نبوی رو نه. بعدها از امام جواد، امام هادی علیه السلام سوال کردن آقا ابن رسول الله چرا عمه جان شما حضرت فاطمه معصومه سلام الله علیها ازدواج نکردن؟ فرمودن چون همتا و نظیری برای همراهی زندگی و همسریشون وجود نداشت. همچنانی که در زمان مادر ما حضرت زهرا سلام الله علیها اگر علی ابن ابی طالب علیه السلام نبود، زهرای مرضی هرگز با هیچ احدی نمیتونستن ازدواج کنن، چون باید همکف باشن، همتراز باشند. همترازی نداشت عمه ما حضرت معصومه سلام الله علیها. خب همین جناب فاطمه معصومه سلام الله علیها در اعتقادات اونقدر قوی که این بزرگوار همینقدر اشاره رد میشم، فقط طبق نقل صحیح فقط 30,000 در طول عمر مبارکشون به دستور امام کاظم علیه السلام و بعدم به دستور آقا علی بن موسی رضا علیه السلام پرده‌ای میکشیدن و این بزرگوار مینشستن، میآمدن میرفتن. فقط 30,000 راوی حدیث تربیت کردند، نه 30,000 حدیث بیان فرمودند در طول عمرشون، 30,000 راوی حدیث تربیت کردند. این مقام حضرت معصومه سلام الله علیها است. تا بیاید مقام قمر بنی هاشم علیه السلام، اعتقاد اوجه. تا بیاید سایر بزرگ مثل زینب کبرا، حضرت زینب کبرا سلام الله علیها. تا بیاید صاحب امشب حضرت علی اکبر علیه السلام.
این مقدمه رو گفتم که بدانیم چرا اینقدر اینها عزیزن پیش اهل بیت، چرا اینقدر حرمت دارن، چون اعتقادشون در اعلی درجه بود و اهل بیت مهر تایید میزدن، میفرمودن که اعتقادتون خوبه. چون اعتقاد خوبه، اهل بیت اونها رو مورد تایید کامل قرار میدادن. وقت میشد علی اکبر علیه السلام، صلی الله علیک یا ابا عبدالله الحسین علیه السلام. چرا ما در این بخش پیشرفت نکردیم؟ باید آسیب شناسی کنیم.